السنه ده من الزواج فكره زنگ بزنید تا قرن سیبار دیرم ولش میخوام این ماشین بفروشم حالا بعد دیگه محل کیه ما تصمیم خودم جواب دادم من تا صبح ماشین بفروشم علی سفر دادم فرمازون اسلام وزیر نیرم باید تشکیل مشخص کنی باید قضیه حل بویه یک از بابا صحبت شد عباس اصلا میگه قضیه هیچ ربطی نداره طرف قضیه شچیلی تو باید باشی حرف بزنی جریان حل بویه حرف باید باید جریان حل بویه جریان هیچ ربطی عباس نداره چه که عباس حرف بزنی عباس من قاضی توی پاسگاه چی میتونی یه کاری کنی خب بس همون بحثی شاید ساعته نه یا بحث تو داموبی برای چیلی داخل ورد آبه چیلی کنه آپوشندی گل دام مافیا که برن سیبال این بحثی ما تا بوم نوبرهانی حق نداره باید چلی ماشین بیاری تنها باید برسی این ماشین تکون بری باید واسه یه قضیه نه حق کنی اینه تو ماشین بروی با هم میگم با عباس حرف زیرمه دیریش چی دوش ما بری هایی زری چی با همون صحبت چه این تو جو معلوم میگی میتونم باهاش زده ایگه یه خواب تلاقش برام این مثلا رفت بخون نار بین خشود تایر این چیلی دهانی من داخل نار کنه تا بعدش بیان قول پیاز میخوام حالا چیلی رو بریستیش ترس هستی چی خشه چیلی تو داغ بری تو مقصر خودی نیه بری دادگاه تو تازه فهمیدی چی به دردت میخره ایستاد بخیر حتی داغش بری کوپیلت چی خمریه شبی ماشی؟ ماشی قبلیت نداره ماشی سننش به نام عباسه ماجران رفت دو ماشی میری ماشی قبلیت نداره تو حق نداری به ماشین فروشی گفتم چیه؟ من چیز بدی بند نگفتم باز سرمون درده کنه فقط دو تای مانزران ما نهر ماشین بفروشم طرفش ما پیکارشته تموم خیلی ماشین میخشم تو بچه خیلی کار کنی ببرای میبال من ماشی فروخته علیه چیه ببرای نباس من در میری من نمیدونی هیده واسه شکل فروش ماشین ما خواه احتاج داره بفروشم هیچ که رفتی هم نداره درست قضیه نه هر کی میخواستن چه ایشان دیگه قوی حالا منتظر گو بغیر تداخل این بکرم چیلی ماشین نکنه کامران سیبار دیرو این بارون همینجورو میچینید ماشین برداشت میگو تا قضیه حل بویه ببینی الان عصبانی بری که خواهم حتی ماشین بفروشنم اوسه دیگه بسو چیلی دوار دا بیامونه چیلی ده نکنه دا من چیلی ده میام برمه چیلی ده برداشت کنم این واسط نیخواب پوشی برم من دو من چیان میخوای واسه عصبانی بود تو میخوام جیافت تمام زی عصبانی ما ما دیگه تصمیم میخوام جیافت من نفهمه سی میشا و سر راهی خیلی تو کنی من نگاه گم خواهم قضیه به حل کنم حلش کنم یا با این واسه قضیه حل کن این سر سی باری گوی نیاسی آخه بس سازی ما باشه برقصیم خواهرم تو خیلی خواهی ماشین بفروشی وقتی ماشین بفروشی بله خواهم ماشین بفروشم در چاره نیسته من را سر میخیو یا برای سرا خون باید صحبتی کنم من نمیبینی نی بو هست یا برای سرا تم مثلشی گوی تو میگوی چی برام پیش برام خواهم با چشی کنم برای سرا چیزا باشه را بودازی از بزرگت وردا آره استرام به اسم مینت نیتری بفروشنیش این سلام رو برام بفروش ماشین رو برام بفروش نما من هی قضیه حل بوده میخوام قضیه چند رو بکارش را برش حالا چی ماشینه چیلی ده کنه قایم چیلی یزید کنه قایم میشه ولی باش نه فاطمه چه میگه؟ بعد هر بیا روز اصلا من خودی که نینو استناد من زواج فکر زنگ بزنید تا قرن سیبار دیرم بود ولش میخوام این ماشین بفروشم یه کارگری کنم من چی دیدم ماشین چیزی بفروشنی یه خیلی من بفروشم میشه ولش کی گفت تو یه حرف میزنی ولش کن ما ولی واسه قضیه حل کن خواهم ماشین بفروشم قضیه حل بود از اخی واسه یک کار کنیم کسب درآمد اصلا ایران کارگری کنم ایران من نمیکنیم اصلا یه همه آدم چی کنه همه ماشین همه با ماشین کار کنه بابا چی دار ماشین الان بیا برو واسه عوض کنی خافره سگی چی دیده من نیره نگاه نمیخواد الان رئیسی باشه شی فهمی ماشین تا ما دارم واسه پوشی برای برو آواز دیگه باش حرف میزنم یعنی سلام بی سلام دستی که خبر همه رو داخلی ما داشتیم حفظ ما
سنه ماشین مثلا اول عدد ماشینه که بخوام بفروشی خد سنه به اسم منه مو با بیان امضا کار نباشه ما پیدام بپیدام ما اینم از چه سنه زنم من چی تله تکارا می خاطر بس کنی ایشان تو بابر داخل دادگاه منه اول از هم میریه چه کده یعنی چه ماشین بفروشی چه کار داره که بره چه کنه مثلا با تو ماشین بفروشی یه خیلی کار کنی خیلی گفتم برای اسمی ماشین دادیم یه همه آره، آره چی کنه تکا باز نیدم بروی تکا من نیدم بروی اصلا معلومه ایشان این ذره تو فقط بخاطر این چی میگیری واسه ما ها نمیگه برای خونه بایی بود ماشین بفروشی یه سنه تبع دام دین موهانیه در ماشین هستم برا من نه ماشین بفروشم حالا صوت بار به صوت بار گفت من نیاز به امضا میدونی نه من نی رمسی بار به صوت بار بیا بالا چرا با ماشین بفروشی چرا ماشین بفروشی به سوال بالا یکاش میگم آبا چرا حرفت به اون گوشی که باید ماشین بفروشی چرا ماشین بفروشی خیلی کار کنی آواز سه گوشی جبری آروم شکنی میاد گردیم یه آقا ماشین نفروشی دیگه خوش که از اول تصمیم گرفتم طلاقش بدم. خب وقتی طلاقش بدم اما خشین مریه خواهی دونستی؟ ما دستویی یا اون رو لیتن اصلا خود رو بید یه حساب سیم نواسا دوری الان با همین ریم الان با بیر ریم با چشین انجام دی الان بیان یه ساعتی داخل شهر دادی خیلی میمه ما با چشید سه من هدف آمینی خواهم ماشین بفروشم با چشید سه با چشید بیخم نیوم من با تو با تصمیح خمه جلو افتم نیو با یه دفعه ماشین بفروش نیم با پیشا من نیگو با قزنه حل کن من هر روز خود تچرا نیگو قزنه حل کن خود تو با دلیش که پیدا خواهی خواهی پیدا تماشا نفروشم حادثه سینی رو داخل دادگاه که از قشن همه داخل دادگاه هم چی بخیر بره آخرش مریش من نخواه و هدفش مریشه مریشه که یا ماشین خواهیم یا اگه ساختمون خواهیم به نظرت ما چه کنیم؟ الان چی کنم ما برم واسم آقای عزیزی ها باید ماشین بفروشیم پیل پریزم حسابش مریشه یا که باید ساختمونه یا خواهی یا ماشین خواهی چی باید بیش هدف منظورش دشمنی و هدف منظورش هم میشه مفهمستان یا ماشین خواهم یا پیلی خواهم یا ساختمونه اینا باید چی حل کنیم هر چقدر بو مریش ما زوری که میدیم باقی مادهش هم یه ماشین برداریم اجرم خیلی ناراحتی دلسی ماشین دلنیا که ماشین بفروشیم اگه چه ریت اجرا رفیقلت یا خود پیل بیا بسوبه ما قرضی چه چیدی میتم تا برای مریش پرداخت کنیم برای که 3 ساعت داری؟ به نونم نداره هر روز تو فاطمه میگه این کار حل کن خب کار خیلی حل کنیم با طلاقش بدیم چه دست سری ما ور داره تا دور بزنیم رای خونم دور بزنیم رای خونم بگم سه من نه تازه اموری بیدام برای علایی کارش ما اون روز انسی بار میارم میخوام قضیه حل بود میخوام قضیه حل بود ای از قضیه حل بود ماشین خمی دارم میرم من باستنه حالا نیو بو یه دفعه برای ماشین بفروشنی محلی چیه ما تصمیم خمی جو افتمه ما تا صبح باید ماشین بفروشم ملیش پرداختم عجب از مریت چقدره؟ من 100 میلیونه 50 میلیون چندی؟ 100 میلیون یه کارشی که حالا من یه چه رفیقانت ایدنت بی یه چه بشو پیل بسولیا
ماشین عدسی طوری نیست ما یه چیز زیاد مشتاق ماشین هستیم باید یه خسته و بیم یه هر روز شکایت بچه هده خانه رو برسون بهتره هیچ سالشی پرس من ماشین نفروت ماشین تو فقط یه سوالی هست سوالیش نپرس وقتی بودی من جشن من عباس مصرفش شده میخواد زد کنی مصرف بکنی هیچ شریدم منم مصرف کنی من تصمیم خواهم جفتم مصرف سه من تا صبح یه ماشین باید بگوشم عباس خود داره چه پیل آشان زودتون رسیم الان با اون چیزی عصبانی اگر پیل و تا خود نگفتی قضایی باید بسید فقط های باید خواهد بیزیرم نه اینچه گفتم قضایی نکسه هرکی یا باشه عباس پیل و وانه صبح ماشین فروشم بیا دیدی؟ خوبش چردی؟ بایستو اگر حد میزه ایست همون میشنف کنم وجد عصبانی بود تو خود از زحمت زدی مسئله بیزاش چی پرسه؟ همه تحصیل نکرد یه نامو؟ کسی بعد قولی کنم ولی امروز یه مشکلی سی پیش اومد حقیقتش نیترم بیام سی بار 3 گرم عربی فردا پس فردا تا بیا یا بار امروزی نبره و یه بار نده آخه ما بگم سه یه مشکلی پیش اومد سیم یکی اعضای خانواده و مریض و بی خوام بارمش بیمارستون دیگه سی همه نیترم اون رو بیا خب من الان خواهر کوچیکم مریض و بیری خوام برمش داخل بیمارستون نیتونم امروز بیان 3 بار زنگ بزن یکی دو همین وانه تل زنگ بزن آقا خالدی تا بار بیارسید حالا فردا پس فردا یا بیارم سید حالا دیگه دفعه نبوخش خداحافظ مشتری هم دست مقرس بزنم استاد من هم جوش به ازاد یه سچینی رو مورد اقل اینه پاس کنیم نمیشه زای میریه شرشیر
دستوری حالا خوبه؟ گام زنگ گوشی سزاد زنان در دسترس نیست من ابزار یادسی حالا سزاد رفتیم که بیاد یعنی بود چند تا رو بیدرش در دسترس نیست کاری باشه شما البته با تو کار داشتم در اصل ولی خواستم زنگ بزنم با هو بذار ما یه ساختمون درست کنیم بهش به کاری یه اسام هم تقریبا یه 100 تا 200 لیبر کار بالاخره پیله هم خیلی اونی که بیمیش ما هم یه جا پیله خواهم الان بهش گفتیم نه تو بگو بابت نه روی میجربی آنه برام دستش داشتیم ما دو فکریه دسته چی بیره یا ما یه بجت چی حالا ما یه نزدیک 100 بیلو 200 بیلو بریک کنیم ولی البته یه مبلغش همه سکونه سی تا پاسش کنم حتما دی پاسش که دیسی چی سرکل مال مغازه با معتبر من از لاس پاس شد اوه از پاس کنه چون ماشین فروش رو پاس کنم چه تاریخی دی پاسش کنه این تاریخ شرم زن 32 مادیه نمایه دی پاسش کنه هیچ چیزی نمیستراغ نداشتم گفتم ما دارد سک بیش کنم چیزی سک مال مغازه ادار هم ماشینای بخیلی دستی در نکنم سکم حسه چه کنم کنم راتونی سکم من سعی دارم چکم مال مغازه چک کارمندی میگم چکن آرام چکن دارم بگم برگن ماشینا برگن داره یه مشکلت پاس شدنش بو از داست پاس شدن پاس شدن والا مشکلم پاس شدن است چی گفتم داخل مثلا وسیله یا میسی سر موقع تعطیل پاس میتونید این بالا واسه وسط هم مبلغی کوچیکی خیلی 200 میلیون خیلی زیاده 200 میلیون منی خام 100 میلیون شد خیلی حالا 100 میلیون شد دشه بیل خیلی تمام چه هزار تا سوش نمود میشه چه 100 میلیونی بهشتی بریم یعنی حتما دست سری ماه دی پاسش که درسته؟ دو ماه بنویسش الان تاریخ چندی؟ الان تاریخ برد سال 22 سال 22 سال خب میزه 22 6 یعنی دو ماه دیگه بذار از لحاظ پاس شدن پاس کنم بذار دعوت حامل بنویسش حامل بنویسش در روز خود نباید یا حامل بنویسش بانچ یه سر پاسش کنید بگم چه نیاز داشته باید تو برای او آستان جوی امضای دکتر دست در نکنه یه دنیا ممنون آقا دلار باستان یه توی بتی سه 100% پاسش کن باش از لحاظ سرش میخواه راحت میگم پاسش کنم چه چند مال مغازه اینا قبول دار کارمندی هم حسه چه بعد دخلی بید حالا البته 50 چو البته 50 چی چه برام با مشتریانه ایرم به تافور استیم نامشم یارم تبریک میگم عزیز باشه وسیله داره
شاده سری شاده 58 32 آقام نوی الان دیگه خیالم راحت الان دیگه تریم ایتسه که بریم اشته چی بالاخره 32 ماه دیگه ترم 3 میلیون پاس کنم که یه چیه قرضی ایتسی کنم بهتر از اینی که ماشین فروش کنم همون دو که گفتی نقاسی واقعا اونم ممکنه توی دست بره. چه پینزو چردی چی کردی؟ اما بیل ایگو او باید داره چی گجوره شدی من سندمی استاد زور کردم من خود نگفتی آره برام گفتم مرم یادم ولی ران تیه چه رفیقم یه چه چی تش وردم به مبلغ 100 میلیون 32 ماه دیگه انوشته میشه که اگر ده بخوای کار اوضاع چشی رو بود چه میتونم نکرد اما باید زیاد پاسش کنی 32 ماه دیگه قرار به این ماجران هر که نیست تو بخوای زد تجربه کنی بیوری ما داریم اینا مصاحبه چه ماشین نفروشی که نه این بحث قضیه طلاق هلو بو بره تمام اگه تجربه کنی یارسیش اواس راست اگه میای بخوام رفتی همون ماشین فروتی نش بخوای طلاق چشی کنی سیزر فش موهانی اگر بخواد طلاق بویه پس که شجیل هم شجیل به دست دیره هم ماش به دست دیره ولی ایتسنه اگر شجیل طلاق بویه به آخر به دست تو خنی رای دیم رئیس رایشتی ولی دیگه ماشی زود پامو یاستی اصلا فش موهانی نیستی فقط فش خطوی میگم این مسئله رو با هم که تو باید تلاش کنی تا اینا من تلاش آشتی کنم چردم بیا مبلغ 100 میلیونه بیا میخوای ایتسش بریش این قضیه یا رو حل دقیقا کن. همین میله یمینه این قرار نبود بغیر اگه سرش بچه کنی. دورین بیا تا بخریم باش گفتی این قضیه نه حل کن خاصا فورا از استایل بو خشی که خواهم آشتی کنیم مثلا الان تو وقتی به نامتونه خاصا میتونی ماشین نه باید سرش بیاوردی خب نمیخوام غزل حل کنم غزل حل کنم ایتسه کم باید سر موقعش پاس رو چون ایتسه کارمندی رابطه تو فقط خرج شده فاطمه تو نباید الان ناراحت بود باید خوشحال بود
سيج باس ماشين نفرض خشبو إخي الان بستني وكفاية بيرم درسي تبخدي وایسو ونی واقعا چه بستنی کوفه چیکنی ادا ازاش ماشین نفرال قد سش زور کنیم بیار سیمریش چی فهمی اواز ازاش چه قصه نه هر چه قد سش زور چرده آورده یا تو نی فهمی بعد لا کمرا وسیلهش بخری یه فچ کن وأنا بدمو ونی واقعا یه کوفه چی خری تنهایی خیلی سخت سی. ده مریم امیر بستونم فاطمه نمهانی نبرد آرامه تی خون زندگی.